شام نخوردی؟ بیا اینجا ببینم. از کی تا الان منتظرتم. نه شام نخوردم. قول داده بودم با هم غذا بخوریم. پسر خوب. در واقع برای شام منتظرم نبودیم. نمیتونستین شام بخورین. چرا؟ چون ذهنتون مشغوله. مشغول چی؟ من که رفتم پیش هانیه خانم با خودتون گفتین معلوم نیست برای چی رفته. شامتو بخور. ذهنتون مشغول نبود؟ نه نبود.